یوری سوینارد مهندس شناخته ساختمان نیروگاه‌ها روز 23 ایون در بیمارستان نویه ادینسو و ولایت مسکو از عالم چشم پوشید. یوری سوینارد به علت بیماری کرونا ویروس بستری گردیده در شعبه رانیماسیا قرار داشت. یوری سوینارد همگی 6 روز قبل از زادروز 86 ترک دنیا کرد. ادیب کنستانتین سوینارد پسر یوری سوینارد خبر داد که مراسم دفن پدرش روز 26 ایون در شهر زاولژ ولایت نیژنی نوفگورود دایر می شود. او را در کنار والدانش به خاک می سپارند. یوری سوینارد یکی از شورتیارترین نیروگاه‌سازان زمان SSR به شمار می رفت. از او ساختمان‌های بزرگ به مثل اوبانبور اسوان در مصر، نیروگاه نورک در تاجیکستان و دم لنینگراد صده که سوینارد بعد به استفاده دادن نیروگاه نورک در سالهای 80 به ضد آبخیزی‌ها در لنینگراد سابق و سنت پترزبورگ کنونی ساخت به یادگار ماند. سال 1991 یوری سوینارد رقیب اساسی آناتولی سابچاک در نخستین انتخابات مستقیم شهرداری سنت پترزبورگ بود و با 25 از 72% بعد سابچاک جای دوم را گرفت. ولی در تاجیکستان یوری سوینارد برای بنیاد نیروگاه نورک بزرگترین نیروگاه این جمهوری ارج می‌گذارند. با گذشت قریب 50 سال همچنان اکثر نیروی برق تاجیکستان را همین نیروگاه ساختمان یوری کنستانتینویچ سوینارد تامین می‌کند. یوری سوینارد 29 ایون سال 1935 در شهرک مالای اولبا در شرق قزاقستان به دنیا آمده است.